مرحله قرنطین یا دیتاکس نخستین و دشوارترین گام درمان است. بدن در نبرد دردناک با خماری و وابستگی مقاومت می کند. مرحله دیتاکس ما از 15 روز تا 30 روز بعد از اینکه اینا همه عرض و علائم از پیش از اینا دور میشه و بر حالت دلتنگی و خودکشی و این گپا برشان پیدا می باشد، همین دیتاکس اینا رو ما روانشناسا داریم، اینجا روانشناسا که چون چیز میکنه، هماهنگی میکنه و بر از اینا راه زندگی را، راه نجات یافتن از اعتیاد برشان راهنمایی میکنند. مشکلات که پیدا میشه عرضی تداوی میشه اینا، مثلا یا قسم هستن که زکام بر از دائم پیدا میشه یا زکام پیدا میشه برشان، یا ای که اسهالات بر از اینا پیدا میشه یا مزی روان می باشه چون کمر از سست میشه، مواد خودش باعث مشکلات جنسیشان میشه که نمیرسه برشان و مشکلات ها به بار میاد.